همین چی فوتبالیست شد یهو شوخی بگم شاید 1 سال داره فوتبال بازی میکنه. آره اون موقع شوت میزد واقعا ولی دریبل هم میکنه کی آره فوتبالشو تازه شروع کرد. این بعضا بچگی بازی میکرد الان تیم ملی بود. الکی پا عوض نکن از این توپا هیچی در نمیاد. ماشاءالله آقا توپتون خیلی سبکه. اون یکی توپه کجاست حسین؟ میگن سنگین اون توپه. کی میگه؟ بابا حسن سبکه. بابا ببین اصلا توپ نمیشینی رو زمین. آرش برا بابا. توپ این توه حسین؟ توپ زرده؟ آره. نه توپ مال بچه‌ها بود. رفیق حمید. فایده نداره رنما. نگاه سر 7:30 اومدن بیرون اینا. آره یک چند دقیقه یه ذره چیز فکرن یا اینکه بهشون رفتین گفتین آقا خوشگلی خودشون رفتن. خیلی دوست دارم اونجا بودن حاشیه درست می‌کردن. مثلا 7:30 میشه آقا برو بیرون آقا. حسین پنبه الکلی داری؟ چی شد؟ باز دوباره مبسوط شدی؟ همونجا دوباره؟ نه این پاموزی داره دم تو ساکه. کجای ساکه؟ تو جیبشه. برداری میکن تو این جیب این برشه. بیا تو فیلم برداری بکن. پس شد؟ آره؟ دیگه الان خوش میده اون این قصت حسین. اوه بکن زنده میمونی همین داور اجازه نگرفتی یا عمو؟ حمید میخوره زمین سریع خونی مانی میشه. بد میخوره زمین اصلا یه دقیقه و نیم مونده. کسی گل زده؟ لانی دوباره شد. آقا اوت آخر شد. بذارش یاشوش
آقا پشت گل آخر. ام جی یا حسن. وای حسن گرفت توپو. بیا. تیم گرم بیرونه. بازی کن. بیا تو. بازی کن. تمام شد ما بیام بیرون. نه تیم گرم میاد بیرون دیگه وقتی دو تیم مساوی ان. یه پشت دیگه مونده. چی آخر؟ نه دیگه پشت گل آخره دیگه. یه پشت گل بزن تمامه. آرش تو کجا من تو این تیم قویه. نه. حالا درستش بگو شما بازی کن. نه بریم به خودمون زیاد فوتبالی هم بریم. آقا تیم گرم بیرون ها. مساوی شدیم دیگه. امین 2 تا زدین دومی بود. حسن تیمت باخت. ما رو